و اما ماه صفر الاحزان داره خلاص میشه، پشت سرش ایام محسنیه هست. درست اینم از شعائر مقدس است. ایام محسنیه اینم از شعائر الله. هر چیزی که مرتبط به اهل بیت علیهم السلام و اسباب تعظیم و تجلیل است عرفاً، این شعائر و شعائر الله خواهد بود بلا شک. این ایام محسنیه حالا لازم نیست سابقا بوده، خب به امام حسین سابقا بوده زمان ائمه، حالا از شعائر نیست. ضریح مقدس امام حسین، ضریح مقدس حضرت رضا علیه السلام، کاظمین، نجف اشرف، سامرا، اینا شعائر نیستن چون زمان ائمه نبودن؟ چه منطقیه؟ گاهی حرف نمیادم بی سوادی حرفو میزنه که درس نخونده این حرفو میزنه. ائمه علیهم السلام فرمودن ما قواعد عام ذکر کردیم برای شما خودتون برید تفریح کنید. این زنجیر زنیا بوده زمان معصومین، این سینه زنیا به اینجور بوده، این مواکب به اینجور بوده. این ایام محسنیه هم از شعائر هر کی انجام میده، هر کی پول میده، هر کی عزاداری میکنه. اونم تا 8 ربیع الاول که روز شهادت امام حسن عسکری علیه السلام، اینا یحزنون لحزننا، بعدش میشه یفرحون لفرحنا. علامت شیعه بودن این دوتا با همه نه یکی. یحزنون لحزننا تا 8 ربیع الاول این قسمت تموم میشه، بعدش یفرحون شروع.